درود دوستان گرامی، این هم پیرهن ساحلی که امسال من دوختم. 2 متر و نیم پارچه نخی عرض 150 برای دوخت این ساحلی مصرف کردم که ابتدا اونو در آب گذاشتم که آب رفتش گرفته بشه. این مدل ساحلی الگو نمیخواد، شما میتونین بدون الگو اونو دوخت بزنین. این مدل دامن در 4 طبقه دوخته شده. طبقه اول اندازه دور باسن به اضافه 10 سانتی متری که کشدوزی شده کمر، طبقه دوم به طبقه اول شیر خورده، طبقه سوم به طبقه دوم و طبقه چهارم به طبقه سوم. تنها نکته‌ای که زیاد باید بهش توجه بکنیم اینه که طبقه دوم رو موقعی که به طبقه اول چین میدین تعداد چین ها نباید زیاد باشه، چون هر بار که این طبقات رو اضافه میکنیم مقداری بهش اضافه میشه و این باعث میشه که آخرین طبقه که طبقه چهارم باشه خیلی گشاد بشه و پارچه ممکنه نرسه. اینه که باید دقت کنین هر طبقه 1/3 طبقه قبل خودش رو فقط بهش اضافه بکنین. برای بالاتنه هم یه بالاتنه ساده است که فقط در این قسمت 1 بار برش میخوره، در این قسمت حلقه آستین، و این دوتا که به هم دوخته میشن در این قسمت 2 بار من کشی 1 سانتی رد کردم و این قسمت هم که حالت چین خورده داره بعد از کشی 2 بار کشی که رد کردم در اینجا. اگه شما خواستین که این بالاتنه و کمر رو به هم وصل بکنید لازم نیست، کمر دامن و بالاتنه رو کشدوزی بکنید و اگر هم خواستین که این مدل رو داشته باشه جدا از هم باشن باید هر دو رو کشدوزی بکنین که از کش 3 سانتی یا در اینجا استفاده بکنین. اگر هم خواستین که این فاصله رو نداشته باشه میتونین بالاتنه رو یک مقدار بلندتر در نظر بگیرید. آستین هم که آستین ساده‌ایه که این دور آستین 1 کلوش ساده من بهش دوختم که این قسمت زیر دست 1 مقدار بلندتر از این قسمت روی دست و شما میتونین اینو بیشتر بلندتر در نظر بگیرین که مقدار بیشتری آویزان بشه. به همین سادگی گفتم که بدون الگو و خیلی ساده و راحت میتونین اینو دوخت بزنین. امیدوارم که براتون کاربردی باشه این آموزشی که میخوام براتون بذارم. اگه این آموزش رو دوست داشتین اونو لایک بکنین و اگر هم آموزش های کانال منو میخواین داشته باشین کانال رو سابسکرایب بکنید و زنگوله رو هم انتخاب بکنید تا موقعی که من یه آموزش جدید میذارم براتون پیغام بیاد. خب دوستان، با توجه به نوع طبقاتی که در نظر میگیریم قطعه شماره 2 به قطعه شماره 1 چین میخوره، قطعه شماره 3 به قطعه شماره 2 چین میخوره، قطعه شماره 4 به قطعه شماره 3. دور باسن اگه 100 باشه باید حداقل 10 سانتی متر هم اضافه، هم برای اضافه‌اس دوخت و هم برای اینکه یه مقدار میخوایم چین بخوره داشته باشیم. پس میایم اینو 110 در نظر میگیریم. قد دامن مثلا شده 80، اینو 20 در نظر میگیریم به اضافه اضافه‌اس دوختی که اینجا براش میذاریم. قطعه دوم هم همون 20 به اضافه اضافه‌اس دوختی که در دو طرف میخوره، یعنی یه بار به اینجا یه بار هم به قطعه پایین تر از خودش دوخت میخوره. اگه این 110 باشه، چون ما میخوایم این قطعه دوم به این قطعه که 110 چین بخوره باید قطعا این قطعه بیشتر از این باشه که حداقل 1/3 رو بهش اضافه میکنم. حدود 35 سانتی متر باید به اینجا من اضافه بکنم. اگه خودش 110 شده باشه این میشه 145. دوباره این 145 موقعی که قطعه سوم بهش دوخت میخوره باید حداقل اینم 1/3 این بیشتر باشه، یعنی من 145 رو باید تقسیم بر 3 بکنم که میشه حدود نزدیک به 50 سانتی متر. 50 سانتی متر رو به اون 135 که اینجا داشتم اضافه بکنم. دوباره برای قطعه بعدی همین کار رو میکنم. برای مثال من میخوام یه دامن 4 طبقه داشته باشم، یا میخوام به بالاتنه پیرهن وصل بکنم، یا میخوام کمر داشته باشم. اگه به بالاتنه پیرهن وصل بکنم فقط اینجا زاپاس دوخت میذارم. اگه دامن باشه و بخوام اینجا کمر کش بذارم 5 سانتی متر اینجا اضافه میذارم، 2 سانتی متر هم اینجا من برای زاپاس دوخت بذارم. این قطعه میشه 27 سانتی متر در 110 برای باسن 100. بعد قطعه بعدی چون اینجا دوخت میخوره اینجا هم دوخت میخوره، اگه حتی 3 سانتی متر هم برش زاپاس دوخت بذارم این میشه 23. برای دوخت دامن اولین کاری که انجام میدم اندازه دور کمر کش آماده میکنم. به شکلی که میبینید اینو میذارم روی هم و مربعی اینو دوخت میزنم، 1 ضرب در هم داخلش میزنم که این دوتا کامل روی هم محکم بشه. بعد برای قسمت اول
که میخوام کمر کشدوزی شده هم داشته باشه، ابتدا این خط پهلوها رو دوخت میزنم. اندازه که الان من دارم، بلندی قطعه‌ای که لازم داشتم حدود 20 سانتی متر در نظر گرفتم، به اضافه زاپاس دوخت این طرف و به اضافه زاپاس دوخت این طرف و مقداری که برای کشدوزی لازم دارم. این شد قطعه اول دور باسن، به اضافه 10 سانتی متر هم پهناش رو در نظر گرفتم. برای دوخت کش کمر دامن ابتدا یک بار کش را به دور کمر دوخت میزنیم. بار دوم کش و دور کمر را با هم 2 بار تا میزنیم و دوخت بعدی را انجام میدیم که دوخت کش خیلی تمیز و مرتب در میاد. قطعاتی که آماده کردم قبلا، عرض این قطعه 23 سانتی متره، چون 4 تا طبقه 20 سانتی میخوام. 1 سانت و نیم اینجا زاپاس دوخت دارم، 1 سانت و نیم هم اینجا زاپاس دوخت دارم. پارچه من عرضش 140 بود. این قطعات 140 رو از قسمت ترکی همه‌شون رو به هم وصل میکنم، یک طرف رو فقط باز میذارم، بعد به اندازه‌ای که برای هر طبقه لازم دارم دوباره اینا رو جدا میکنم. ببینین الان اینجا یه جای دوخت دارم، همینجوری که میرم جلو ببینین تمام این قطعات به هم وصلن. اینجا یه جای دوخت، ببینین همینجوری، ببین مقداری که لازم داشتم رو به هم دوختم. الان طبق اون چیزی که از اول براتون توضیح دادم، هر طبقه بعدش میشه خود همون طبقه به اضافه 1/3 هم برای چینش که به ترتیب طبقات بهشون اضافه میشه. حالا من به همون اندازه که نیاز دارم میرم این طبقات را جدا میکنم، 4 طبقه با اون قسمتی که کشدوزی کردم و بعد اینا رو دوباره به هم چین میدم که میشه یک دامن 4 طبقه. در آخر هم اگه خواستم دوباره قد دامنم رو بیشتر هم بکنم، میتونم طبقه پایینی رو با عرض کمتر
مثلا عرض 5 سانتی متر 7 سانتی متر یه چینی هم به اون قسمت پایین بدم که خیلی هم خوشگل میشه. درز دوخت هر 3 طبقه رو میدوزم. اون قسمتی که چین میخوره به طبقه بالایی خودشو با دوخت درشت یه دوخت اینجا میزنم، نخ ماسوره رو میکشم و چین سوزنی میدم که وصل کنم به طبقه بالاتر از خودش. دوخت درشت برای چین سوزنی کردن طبقه دوم دامن. این هم دوخت طبقه دوم که چین سوزنی کردیم و به طبقه اول که کمر اونو کشدوزی کردیم میدوزیم. این شد طبقه اول که کشدوزی کردم. اینم طبقه دوم که چینهای خیلی ریزی به طبقه اول خورد. بعد اینو سردوز میکنم یا اینکه تو میذارم. هر دو رو میتونین انجام بدین. حتی اگه تو بذارین از این قسمت طبقه بالایی خط دوختم اینجا بذارین، ایستای این قسمت بهتر هم میشه. و برای طبقه سوم هم همین کار رو تکرار میکنم. طبقه سوم رو ابتدا چین سوزنی میدم، وصلش میکنم به طبقه دوم. برای طبقه چهارم هم همین کار رو تکرار میکنم و در نهایت پایین دامن رو تو میذارم و تموم میشه. برای تهیه کراب ساحلی 1/2 دور سینه به اضافه 5 تا 7 سانتی متر اضافه جدا میکنیم. الان این دولای پارچه است. بعد از این قسمت بالا که برای یه قش میخوام ازش استفاده بکنم، از این قسمت به اندازه 9 تا 10 سانتی متر پایین میام اینو دلا میکنم. یک بار دیگه اینو دلا میکنم که میشه 4 لای پارچه. این 10 سانتی که اینجا تو گذاشتم برای کشدوزی یقه بود، به اندازه قد آستین که لازم داریم. همین 10 سانت رو اینو تا میکنم، اینا رو روی هم منطبق میکنم، به اندازه حلقه آستین اینو قیچی میزنم. این شد اندازه حلقه آستین. 17 تا 18 سانتی متر من گذاشتم چون سرشانه آفه، یعنی سرشانه میفته پایین، پس حلقه آستین بیشتر از این نمیخوام. و این قسمت هم برای گودی حلقه آستین 5 سانتی متر خوبه. بعد هلال حلقه آستین رو میکشم و همه اینا رو با هم قیچی میکنم، هم بالاتنه و هم آستین رو با هم قیچی میکنم. که آستین بود برمیگرده. این قسمت که حلقه آستین، هر دو آستین و بالاتنه که به هم دوخته میشه، اینم که مچ آستینه، این خط پهلوهاست و این قسمتی هم که تا زدم کشدوزی میکنم و این قسمت به طور کامل روی سرشانه و بازو چین میخوره. پایین این بالاتنه را هم میتونم
تا بزنم و کشروزی بکنم. برای دوخت حلقه آستین به حلقه بالاتن، آستین بالاتنه، قبل از اینکه این قسمت رو کشروزی بکنیم و این قسمت آستین رو هم کشروزی بکنیم، دوخت حلقه آستین رو انجام میدیم برای دو طرف و بعد کل این قسمت رو با هم کشروزی میکنیم. بعد از اینکه خط دوخت حلقه آستین رو انجام دادیم، کل قسمت بالای بالاتنه را که روی سرشانه و حلقه گردن حالت یقه آف شولدر را داره به اندازه تو میذاریم که بتونیم 2 بار کش 1 سانتی از اون رد بکنیم و همچنین حداقل 2 سانت هم در سمت بالایی چین تزئینی داشته باشیم. باید حین این دوخت اندازه را در کنترل داشته باشیم که کمی و زیادی نداشته باشه. به اندازه 1.5 تا 2 سانتی متر را نمیدوزیم که کش رو از اون رد بکنیم. خط دوخت دوم را هم به فاصله 1 سانتی متر انجام میدیم. دو بار 1.5 سانتی متر برای رد شدن کش رو نمیدوزیم. و خط دوخت سوم را هم به طور کامل انجام میدیم، اون هم به فاصله 1 سانتی متر. طوری این دوخت را انجام میدیم که حداقل 2 سانتی متر برای چین تزئینی در بالای دلای یقه باقی بمونه. برای رد کردن کش‌های 1 سانتی باید به طور همزمان هر دو کش رو رد بکنیم که من از 2 تا سنجاق مو استفاده کردم. میشه از سنجاق قفلی هم استفاده بکنیم و هر دو کش رو با هم دیگه رد بکنیم.
به اندازه مورد نیاز کش را در نظر میگیریم و در انتها کش را دوخت یا گره میزنیم. بعد از اینکه کار کش‌دوزی و دوخت حلقه آستین رو تموم کردم، این شد کش‌دوزی که انجام دادم که این کش‌دوزی سلیقه‌ایه. شما میتونین یه دونه کش رد کنین یا مانند مال من 2 کش رد کنین. روش‌های مختلفی برای این دوخت کش هست، ولی این ساده ترین روشیه که میتونیم این کار رو انجام بدیم. حالا خط پهلوها رو دوخت میزنم. خط پهلو و اینم که زیر بغل آستین و این قسمت هم که آستینه. خط دوخت هر 2 طرف پهلوها را هم انجام میدیم. کش کمر را میدوزیم. برای این قطعه‌ای که وصل به مچ میخوایم یک تکه کلوش داشته باشیم. اندازه این قسمت دور مچ رو میگیریم. هر چقدر شد 1/2 این اندازه باید مثل دامن کلوش یک هلال اینجوری داشته باشیم روی این قسمت که این اندازه موقعی که برش میزنیم اندازه همین قسمت باشه. بعد این قسمت قدش هم به دلخواه خودتون میتونین از اینجا این هلالو بیارین تا روی این خط که این قسمتش بلندتر باشه از این قسمتش، به این شکلی که الان من قیچی میکنم. اینو به صورت هلال این قسمت که بلندتره در زیر دست قرار میگیره و اینم که دوخته میشه دور حلقه آستین که حالت کلوش پیدا میکنه و در زیر آستین یک مقدار افتادگی بیشتری از روی آستین داره. دوخت قسمت کلوش به دور حلقه بازو را هم انجام میدیم تا آستین تکمیل بشه.